حمد به حد و ثنای به اعداد به خدایی که نور ایمان داد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. تماشابینان و هموطنان گرامی قدر، یک چند سوال از جانب برادران مهاجر شده است که و ما بفهمیم که همین ناس و سیگار مکروه است یا اینکه حرام. چون بعضی از دامولاها را دیدیم میگن مکروه است و بعضیش دیدیم میگن حرام است. نمیدونیم کدامش را باور بکنیم. خواهش میکنیم یک دلیل بگین که ما را قانع بگرداند. اول به شما بفهمانم که مکروه چی است. مکروه خود دادر حرام است، به حرام نزدیک است. استفاده بردن همون مکروه برای ما و شما جایز نیست. تقریبا 1.5 یا اینکه 2 سال پیش در روسیه در یک محرکه دعوت کرده بودن، نشسته بودیم. چندین دامولاهای دیگر هم همونجا نشسته بود و در همه باره ناس بحث رفته بود. یکیش میگفت که حرام است، یکی دیگرش میگفت که مکروه است. و در همینجا یک سوال کردم. گفتم حضرت یک سوال کنم ممکن؟ گفت مرحمت. گفتم با کدام دلیل میگویی که همین ناس مکروه است؟ گفت ناس از فلان گیاه ها را نام گرفت. گفت از همین گیاه ها شدگی هست و بدبوی است، به همین سبب این مکروه است. گفتم من همین ناس حرام میدونم. اگر دلیل بیارم برای حرام بودن همین ناس قبولش میکنی؟ گفت مرحمت. گفتم همه اسراف حرام است یا اینکه مکروه؟ گفت حرام است. گفتم چیزی که به جان انسان ضرر کند حرام است یا مکروه؟ گفت حرام است. گفتم پس که حرام باشد چگونه ناس مکروه بوده است؟ البته که ناس هم حرام است، اسراف است. یعنی یک سومی که تو در همونجا میخری همون ناسه همون اسراف است. اسراف حرام است. چیزی که به جان انسان ضرر دارد پیامبر صلی الله علیه و آله ما را از اون چیز منع کردگی است، او هم حرام است. در سوره اسراء آیت 27 خدا چی میگه؟ بسم الله الرحمن الرحیم ان المبذرین كانوا اخوان الشیاطین و کان شیطان لربه کفورا. و درسته که اسرافکاران برادران شیطان هستند و شیطان نسبت به پروردگار خود ناسپاس است. از این آیه دیده می شود که اسرافکاران برادران شیطان بودند. یعنی اسراف حرام است، ناس هم همچنان حرام است. شخصانی که ناس میکشین از ما نرنجین. این آیت قرآن است، سخن خدا هست. شما دلیل زیاد نکوین برادرانم. یک دلیل برای ما کفایت کننده است. از زبانی که از دهانی که ما و شما میگیم الله اکبر، الله اکبر، الله بزرگه. از زبانی که سخن خدا و رسولش میبره، از زبانی که ما و شما یاد خدا و رسول میکنیم، ذکر میکنیم، نماز میخونیم، چگونه در این دهان یک چیز افلاس جای بیتیم. حضرت عمر رضی الله عنه در یک روز 5 مرتبه با مسواک دندانهای خود را میشست. یارانش که این حالت دیدن گفتن ای عمر، تو چرا در یک روز 5 مرتبه با مسواک دندانهای خود را میشویی؟ حضرت عمر رضی الله عنه گفت من شرم دارم نام خدا و رسولش بر زبان بیارم و شاید دهنم یک بوی بده کند. ببینیم او حضرت در کجا ناس و سیگارت میکشیدن، در کجا در دهن یک چیزی افلاس ره میدادن. یعنی ببینید که برای نام خدا و رسولش بر زبان آوردن شرم کرد که مبادا دهنم یک بوی ناخوبه بکنه. ما امروز ناس میکشیم، بعضی در دهنش ناس الله میگه، محمد میگه صلی الله علیه و سلم. در دهن ناس داره امر معروف میکنه خیلیش. در دهن ناس داره سخن خدا را انشاءالله الحمدلله. از خدا شرم بکنین. از بندگاش که شرم نمیکنه از خدا شرم بکنه. خدا پاک است،
پاکان را دوست می‌دارد. از این دیده میشه که خدا پاکان را دوست می‌دارد. انسان‌های ناسکش خدا دوست نمی‌دارد، چون او افلاسی در خود راه دادگی هست. و یک چیز دیگر را فراموش نکنید که شخصی که در دهان یک چیزی بدبوی میزند یا اینکه میخورد، تمام ملائکه از برای او دور میشوند، از بوی دهان او دور میشن. خواه ناس باشد، خواه سیگار باشد، خواه چسناک باشد، خواه پیاز باشد. شما خود یک نظر کنین، این دهان و زبان را، این دندانهای زیبا را خدا به ما یک نعمت داده، اما همین نعمت بی پول ما را ما و شما داده، نه که ما و شما پول داده یک افلاسی را آورده در همین نعمت میگذاریم. این جای شرم‌آوری نیست؟ این جای بی‌آدابی نیست؟ من یک چیز دیگر میخوام در همینجا قید کنم که از این ناس و سیگار دیده گناه بزرگتر این غیبت است، تهمت است، حق خوردن است، دروغ گفتن است، دشنام دادن است. ما و شما هم تهمت میکنیم، هم غیبت میکنیم، هم دروغ میگیم، هم حق میخوریم، هم دشنام میدهیم. ایو را هیچ حساب نمیکنیم و ناس و سیگار ما در همینجا حسابش میکنیم. یعنی که ناس بکشه، سیگارت میکشه، در حال دلیل میکنه که همین حرام است یا اینکه مکروه. اگر حرام هم باشه نمیپرتایشه، مکروه هم باشه نمیپرتایشه. وقتی دلیل میپرسید، دلیل گپت میزنن، بیفایده باشه، چی در کار است به تو دلیل؟ دلیل چی لازم است وقتی قبولش نمیکنی؟ آخه که فهمیدی که همین حرام بوده است، مکروه بوده است، پرتاشه به خاطر الله، به خاطر هیچ نه، به خاطر الله پرتاش. از این دیده دشنام دادن. خوب فکر میکنیم که انشاءالله شخصان ناسکش و سیگارکش با خواست خداوند توبه میکنند و از همین کار دور میشوند. به خاطر خداشان، به خاطر این آیت زیبایی که تلاوت کردیم، به خاطر همین ناس و سیگار را میپرتویند. هر کسی که همین ناس و سیگار را میپرتویه، خوشا به حالش، خوشا به حالش به خدا. کسی که به خاطر الله میپرتویه، خدا میگه هرچی را به خاطر من ترک کردی، من تو از اون بهترش نصیب روزی میکنم. این انسان هایی که ناس میکشین، سیگار میکشین، بر جانتون بسیار ضرر داره، هم این دنیا و هم آخرتون میسوزانه. چون من برای چی میگم که بعضی ناسکشا را میبینین در دهان گفتم که ناس است و انشاءالله و الحمدلله و الله اکبر میگن. این جای شرم‌آوری است. کدام ناسکش، کدام سیگارکش قدر داره به ما بگین؟ بین مردم در دهان ناس باشه این که سیگار بکشین، باور بکنین قدر یک پشه نمیدونتون، به قدرتون میکنه همه چیز با خواست الله دور بشوین. خب اگر سخن ناجای گفته باشیم، از همه عذر میخواهیم، جای خطا کرده باشیم، خداوند ما را ببخشد. در امان الله باشین.